چیپن شاهده همه چی یادداشت کردیم. نکن خدالانی چشی. نه شرطه بشيله برا يوازيله برا يوازيله برا كما تشكني في بعض برا بفهم عايشی کنم خواهش سلام علیکم. حالش چطوره؟ خوبی خوشی سلامتی؟ خیلی ممنون سلامت باشی بفرمایید. سبزی داری؟ سبزی گوجه کدو انگور یه خورده سبزی یا روی چشمم بفرمایید. خواستدنه کنه چقدر بون خدمتتون؟ یه چی دیگه هم چشم به همه نوش بتونه روی چشم بون خدمتت هر چی دوست داری تا بون خدمت خواهشی کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. یه زحمت یه رقمایی که اون بگی تا ریشهشون رو بزن آسید که برای آکین یه جونو دست دهنه کنه اتفاقا خیلی کار خوبی که مدر خدمتتون. کنه خوبی؟ چه خبر؟ سلامتی؟ قربونت برم دارگوشم. اینه زیاد این زیاد فقط ریحونه با خاطری که خراب نوبه ریشهشون رو میذاری مهده هم تره. قلفه دوست داری؟ اینو؟ های داریم دروب شد؟ کم؟ خدمت دایی عزیزان کم بیشترن حالا. انگور گفتی داری؟ بله انگور همه انگور خدمتتون. خدمت دایی عزیزان قابل داره اصلا والا با خدا. خدمت شما خدمت شما بفهم خواهشی کنم خواهش بفرم بفهم قابل نداره قربانی بفرم راست والا بفرم قربان خواهشی کنم دائم در خدمت. سلامت انشالله. رمز 23 بده اللهم صل علی محمد. شیل فرجا خدمت شما دی. السلام خواهشی کنم در خدمت دی. ممنون از دوست دستون در نکنه. در خدمتون کلی هایی چی کنی؟ سیمانزینی و همین بلوچینی و خسته نبود. سلامت قربونت برم داگوتو پرسیمانترش کن کلی ماده یه خبر جمعیه ای بوده یکم هم این خاکی که زنی شنتون ماسهش کمه شن کیورین بگو بل ماسه داشته بود ممنون ازت کلی بسم الله بفرم یا حسین ممنون ده میخری؟ خیلی ممنون از دوست آشکی دستون در کلی با اجازت خدا حافظ ممنون خواهشی کنم ده ممنون ده دست در نکنه خدا برکت بده سلامت بشه
استا خسته نباشی. آره. سالچه بیا میده و در پاش کنم. امیدوارم که آقای قاضی کاری کنه تا این احمق بیا امضا کنه و از شرش خلاص و بیام. وقتی خدا میچیزه نره قاضی گول بزنه. و این ترسان برای او رو پیش قاضی بگم من زن میخوام، ولی من نیخوامش خب هر چه بخوای من نیخوامش، نیخوانده باش زندگی. واقعا خیلی احمقه، خیلی رفتار اخلاقش بده. بذاره شعور
آره. باید یه تموم موقعی زندگی باید فوری نمارده. خسته و گنده واقعا. سعی طاقت داشته بیم. ولی میبینم چه تا این مدت باش زندگی کردم. هرچه زندگی بیدین نیترس. یه ثانیه یه تحمل. اشتباه چرم که اون موقع که باش عقد کردم هیچی نراش من گفتم هیچی ناره گناه داره فقیری ولی اشتباه کردم باید حقم بی که مریم ازش بسونم ولی بدبختی هیچی ازش نخواستم همه چی ما زندگیم بره و در هم خیلی کلی کاره هیچی هم ازش نمیخوایم فقط از زیر بروه دنیا از زیر نبینمش نگار چه مریم داره صداش سرم سبزیش هم واقعا تازه خیلی قشنگ زنده خیلی انگاری سبزی دایی پوستشونه به نوع هم میرو هر وقتی گوسفنده رو باید دوشو بخیرشو داخل کلبه خراب میرو اگه باز داشت سر بود چه خراب نبود یخه من کلش استان نره استان چیه من بیام بیاد ناسه یخه تا سر دوم یه بده بیام مستانه داخل دست شوی
شما سیمانش چمونه؟ ها؟ یاسی یعنی چی؟ یاسه؟ نه او همین نه Vai tocar chegando. فعلا هوا گرمه تا سوی درست نیست. Deixar um português. Hã? Indiano português. او ماشي şimdi ben çıkıyorum. Abi.
بابا دست تو بیای میگه پس استادی استاد اصلا در نکن. سوی درست کنم که حالا هوا نه گرم نیخواد اصلا آیا بده الان نه نیخواد خیلی نیخواد فعلا هوا گرم بید خوبه بیم نعمت دستی که یه مزامه نی بودن خیلی خوبی شد آدیه دستگیر شدیم فهم اصلا مزام نی بودی آسایش دارم حالا مزام نی بود که یخلا نیلیم کار کنیم حالا کاشی برای امضا کنی دیگه جو بردن کمیم
رو بیست حالا تاریک میزنی چشه taze burası var. باشه زنه. یا الله سلام علیکم. سلام خدا خوبی خسته نبود. حالت خوبی؟ خوبی سلامتی حالت خوبه؟ سلام خوبی نعمت خدا شو دستگیر شید بله خدا رو شکر دستگیر شدیم الان هم زندونه یه عرضه داشتم خدمتت. بفرمایید چه خبر؟ خوبی؟ بنده بینید استقبلش که ادامه دی.
نعمت من دستگیر شده خود دیدی یا نه میدی بیمه نه؟ اول همینو خب. استاد خدا خیرش بده من چون توی موتن جفتی بیچه تا سرداد من رداشتم بود این سرداد چه چیدی آقای چی صابی یعنی ما بشیم هم وچیل دست ندانه که منش موچردی چه حکم طلب چه ویدی در چهش میبردنش نه ما وظیفمون رو انجام میدیم مثل گفتم به چی سختی اون کار رو انجام میدم دست ندانه یا علی من بچه لازم نیست دست در نکنیم زحمتی دست دارم نه بخش دست خبر چه چیدی تا آقای والا ما هم خب گفتم بریم این چیزا چه در آوردیم هم با چه اسمشه حکمه و ضرب دادرسی و اینه نه آوردیم شده تحویل کلانتری همین سردشت پاسگاه سردشت دیم شوبی درسته بعد اومدیم آقا نیای حاضر و بوی و سی بابت کارد شوهینه باید بره حداقل چند روم زندون واسه اظهارات چند بشنفیم بعد اومده پاسگاه ما سکندان واضحی میره سر پاسگاه سردشت تبغیر خودش اومد دستگیرش چی؟ با تحویل دادگاه داشت یه چی تحویل دادگاه داشت اومد بعد آقای قاضی اومد رو سوال چه که با پجریان چنه و اینه پتا سیسی نیه حاضر رو بوی دوباره همون حرف تکراری داده متاسفانه خب گفتی آقای چی گفتی او خانم دلش میخواد باش زنده کری ما خیلی گفتیم بابا یکی بر اخلاق پرخاشگری اصلا نخون علکی و بیخد و بیزهت خواب بزنه امول بنی نه بله بعد خانم سیفول بعدش گفتم این جریان چه اسمشه خب بعد صبح اینو و قاضی گفتم که بعد چون چی اظهاراتی چی گفته گمان دوباره این زن میخوایم و قصد زداوی و طلاق اینه اصلا نداره بعد گفتم آقای قاضی تو باید به صورت غیابی طلاق صادرش کنی چون چی یه طرفه فصلش کنی بره به کارش یا اونگه با طبق قانون نیو بویه قانونی ما که تا زمانی که هر دو طرف راضی نبون طلاق صادر نی بویه ایسو به نظرم قاضی و اون روز سوا متاسفانه دوباره آزارش کنی اصلا یا اذیت میکنی دونه همهش گفتم باید این آزارش کنی برویم و اینو دوباره همون کارش انجام میده را مزاحمت ایجادی کنه اعصاب خوردی پیش یاری خود طبق قانونه قاضی هم موظفه چه قانون انجام بده با ما جنابالی چه آقای نعمت بوی آزاد کنیم طبق آخرین چیزی که میشنفتم قرار باید پیش حقوقی آزاد بود بزودی وقتی آزاد کنیم هم چی بوی احتمالاً یه چند رو فرصت داره خب که اعتماد تنه و دست بیاره چه بگرد زندگی کنه آقای وکیل یه کاری کن که اصلا آزان نه و بویم زندگی والا اصلا اذیت میکنی الان استادی بی جفتش والا ما هم گفت تو درستی گوی خب اگر تو من عقدنامت بنوشتی که با مثلا چند تا سکه به عنوان مریم و فلان و بهمان ایتنا حداقل ما ترسیم اقدام کنیم سر مریم بجریم بومش ما زندون شده نیاورده ایت مریم نیوری خب الان متاسفانه باید آزاد بوی و بیایی تا منه یه چند رو فرصت داره بینید چی کنی همیو الان نیبو به نظر برنت قاضی با میریه خام الان خود تو زمانی که عقد کردی ازدواج کردی با باید من او برجه عقدنامت بنوشتی که مثلا چند تا سکه یا چقدر پول یا چیزی بچردی منش که با به عنوان مهریه منه هیچی ننوشتی اشتباه خیلی بزرگی حلقه ازدواج من حتی یه بنده خواهی اوسی درسته خود نه الان یه همسی جریان مهریت با هم به زودی باید پیش حقوقی یا سند یه چی یا بدن و متاسفانه باید اینم باید بگم که او آقا تا زمانی که رضایت نده احتمالی که طلاق صادر رو خیلی کم خب چون وقتی آقا رو پیش رو بفهم بشی آقا بیا بالا بشی والا ما همیشه خبر خوبی آرام اون دفعه هم شانس نبود شاید متاسفم سی قانونی که واقعا قانون مو بره نه تقصیر منه نه تقصیر تنه الان تو داری زجری چشی عذابی چشی خب واقعا اون قانون نمیشه مثل قدیر اذیت میکنی ایت والا من هم خیلی گفتم با اینو داره اذیتی کنه داره تاپسین یا ایرو اونو که پرخاشگری کنه زلی کنه سیش وشی جمعه خیلی قاضی گرام قاضی هم که با
تنها راهش هم اینه چی آقا رضایت بده یعنی طلاق یا طرف نداشتیم تا الان خیلی بد همچین طلاقی رو صادری کنه چون وقتی طرف یا اگه با زینه میخوام سه طلاق صادر کنه نیده اصلا ما هم قانون خوندیم به قانون نوشته تا زار چیترین جلوی طلاق بجریم با این وضعیت فی نکنم وضعیت کار مهده بوید غیر از یه کاری کنیم یه رضایت بده تا شرش چه حقوق رو پیکار لا آقا چی بخشی نگو نه نه اتلی تا کارش انجام بدی بخش واقعا بخش تیگم نه یه پناه به چی ده بگیرم والا نه بس اصلا این چه تالایی ببین خانم سنپور زرانی ما تموم نیبوید اصلا بس وکالت من نیسته ما الان با اون تمام وکالت به نفع احسن انجام میدم خب این آقا قاضی یه هم قانونی که با نعمت حاضر به طلاق نیست انجام میدیم خدا شاهده ما کم چفتی هیچی از تمیزی زنابانی ننه تازه که ترسی تلاش مونم چردیم و الان هم در جریانش ادامه دارم مقصر من نیستم قانونه آقای چی یه چه قانونی واقعا یه چه قانونی واقعا استاد ببینه چه اذیت میکنید ببینه چه طوری ببین خانم خب سنپور خواهش کنم آروم باش بود ما هم زنده نکنم خواهش یعنی کنم تایی تایت بچی ده بزو نه خواهش کنم آروم بود اصلا این طرز رفتار نیست الان دارم تلاش کنم تو خب جنابالی نیفهم آروم بود وقتی اذیت میکنه وقتی ببین من خب دونم چه خبره خب من دیدمش وقتی دیدم چیه واقعا آن خیلی بدی داره اینو پرخاشگری کنه تمام تلاش می انجام میدم فهمت چه کنم قانون میینه الان من شرمندهتون با خداتن حق داری نه این قانون یه ویلا من لیخواد تمام برند دادگاه قشنگ شو خب ما اظهارات من همین ننوشتم همین نوشتم ما تحویل قاضی دادگاه با خانم تقاضای طلاق داره به جرم یه چی پرخاشگری تهدید چی کنه حتی که تشیزنه سی همیو الان ما کار انجام میدید هم آروم بود چند صبر داشته بود ما هم داریم کارمون انجام میدیم خیلی اصلا نه ما حقی دمت خو ولی خو خواهش کنون در نظر در مورد ما فکر بد مکن چون ما واقعا داریم کارمون پیشی بریم خیال راحت بهتر در جریان کامل بدونی و ما هم یه بند اضافه شدیم به این چه با طبق سنت پیامبر کسی که داره داخل خونه زوری که و زینه باید به طلاقش بتونی زراش کنی داخل نیتری از زنینه وادار بکنی که داخل یه خونه بشینه و فقط تحمل کنه و بسوزه و بسازه نیم واقعا کار من نیست میبود حالا هم ده انشالله این کار بریم پیشی بریم نجران یه حمله بود ما بلد این کارمونه ما الان سابقه وکالتمون 15 ساله 15 سالمون دارم کار وکالت انجام میدم خیلی تجربه بالاه خیال راحت بعد خیاطی نه خواهش کنید نه ما هم والا احمد خیلی اذیتم کرده هر چه هم به جای جنابالی بیده بالاخره رفتار بده نشونی داد حالا ما هم انشالله سعی کنیم در اصل وقت در کار انجام بریم و طلاق صادر کنیم وجدان نبود خواهش کنید بعد کار قانون نوری دست در نکنید بازار زد بهتری هم یک کاری کنیستیم که از یه جا درابون داری خیلی کار شدید دست در نکنید شما تلاشمون بر همینه انشالله الان به زودی تا منم چی بویه منم یه جلسه نینیم که بعد بریم میشه آزاد میگو به زودی بریم داخل دادگاه خب شاهد بریم و اینا انشالله طلاق تصادری کنیم وجدان نبود داخل صادری کنیم چی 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 خیلی این مادر خانم چیه مادر چیه مادر این مادر نعمت اون چه بسش از زندون تو وکیل خانم آبی چه کاری ها والا خانم بیا وکیل هم بزن وکیل میزنه نه خواهش کنم آروم بو خانم محترم ببین پسر جنابالی داره یه خانم به زد دیده داره عذابش دیده زن خاش میگم طلاق نیام وقتی خانم راضی نیسته و هیچ او چنارش بویه داره زدی چشه سیسه با تحمل کنه من مجبوره سرشی میخوامش زنشه میخواش سالم که طلاق نیام باید طلاقش صادر کنه باید صادرش باید وکیل منظوری من مادرش یاری هر روز ما وکیل باید هم دیگر بویسته یه بخوایم بگیدم وکیلی خانم و خانم میگی خانم کر جنابالی زرا بوم میخواد طلاق بسونه تاش دو من نمیخوام پسر میخوام باید زندگی مریا ازش نخواستم دستی خیلی زوره فکر من 3 سالی که طلاق نیام ببین طلاق نیره نیمنش قاضی حکم دادگاه پلیس قانون همه سیاسی طلاقش ایسونیم صادر شکنی میره به زودی هم طلاق صادری بود فعلا هم پسر جنابالی قراره اصلا پسر ما طلاق بره نیست ببین ما کل کارل مدارکمون انجام دهیم همه چی هم آماده شاهدمون هم هست تو اشتباه کنی نه من اصلا من اشتباه انجام دادم وکیل خانم من همینه بیرام چیه رو من میرم با رفتار اخلاقش
دیگه مزنه میرنه باید بری ایگاه تیج کرد نه اخلاق داره نه رفتار داره نه کاری خوب. سی انجام میده فقط زرد شیدی خوش ویدیو هست تا ایزونه ما تحت نداره ایگاه فیلم لهست مدرک لهست شاهده نمیسته من خیلی مینی بیا رو چوم همین خون دیگه بیا بریم باید زنده شی اصلا یه طوری باش رفتار چه آقا تو خود الان مثلا یه چی دوست نداری میخواد اذیتی کنی تو باطل شوسی اما کار به این نام این کرما بزن شیخا اگه باید بریم باید زنده کنیم ببین تو خانم میو سیفور خانم خواهشت سیفور کنم میو ببین ما وظیفه حق وکالت من میسیریم وکیلی خانم هستم وظیفه من انجام میدم این خانم من خاص خواهشم اتکنان آروم بود آروم صحبت که بس کنه رفتار من میکنه میتونم فقط چی ولش کن بیا برا خواهشت کن ولش کن الان من باید برم در ما کارمون انجام دهیم مدارکمون اماریم و وکفتم بگو به زودی جلسه رسیدگی تشکیلی بود باید شاهده لیورین باید طلاق صادر کنیم نه اصلا طلاق گیریم الان من از بار بیایی برای ما طلاق چینیم الان بینیش مثل تو طلاق صادری کنم برای ما اصلا طلاق چینیم ببین من اینقدر می کارم جدی و می کار انجام میدم این خانم مظلوم زنبسته گناه داره یه دفعه اینو آگیری بیام این همه چی اماره این مدارک اماره داخلی چیف شاهده همه چی رو یادداشت چیف شدیم نکن خجالت نکشی ببین شخصیت خیلی حس کنم یعنی شکایت علیه جناب عالی تو همون کره به خود بردی تیر پرخواهی عصبانی عصبانی تو چه؟ حق چیز زن چه شخصیت داشته بود الان اصلا جناب عالی نه شکایت علیه ببین ما یه روز می‌بینیم ببین آقا شاهد چند بار اومد این اذیت چی این آقا اصلا همه شدی میگه بیا بریم سر زنده ایمو میگه بیا بریم من اصلا حرفی با جناب عالی ندارم حرفی با جناب عالی خواهش کنم خداحافظ یه دفعه اینو نشتی برای آقا چه برای تک اینو برای تک کنید اصلا توه نمیشه مسخره کردین یه ما دفعه رو میرن آقای وکیل ماشی تشت کنم سرخ تشت کنم هیچ کاری نیست انجام تشکیلی مازور نداری هر بیداری خدمت هم دادگاه زنی با آخری تشکیلش بیایی کن دست در با آخه نکنه من نیست همیشه هم میبینم خواهش کنم آقا خودش خدا دست در نکنه هیا الچی هیا یعنی چه کاری بیا برازیل برم کو خدایی چه چی دیگه خانم بیا برا نیخوام آب سر زنده کنم چی خیلی جونم برو سر میخوام خیلی زمان سی برا فقط برا اعصاب خوبه برا بخواه برم کو برازیل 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 برم کو برازیل برازیل برا اعصاب ده خوبه باش خانم بیا ایره برا خانم از ایره برا برم کو هیچ ساکن به همیشه برازیل همیشه همشه نگاه مثلا یه حرفی مدار چی برازیل کتاب واسه همین برای خانم بدلی هم آفیسر تو زندگی کنم سیتو نیفهمی سیتو حالی تو نیستی ای خانم میگه آفیسرم میخواد دیگه طلاق میرم سیتی رای چی میجری سیتی رای بری بدلی خامش برای رای تو رای لازمه یادی ها خواهشت کنم باز گیره برای برم کو هرسم نمدرم برای من سال میرم ایگون بیا برای بیا کرماوری چری من نی حالا با آفیسر زندگی کنم برای خواهشت کنم باز گیره برای خد نیا با اصلا که مشون که چطور از گیره برای شد تبشنی استاد اصلا بی خود کنی رای تو رای نیستیو ساعت سیتی حرف همه زنی خانم بیا ایره شرط بیچه ایره برا بیا از ایره برا برازیل بیا از ایره برا که ما چیکنی فی مداری کنی برا ایگون برازیل کرما چری و زندون کرما چری و زندون بیا بتم زنگ دم جنا سروان زنگ بیا بیچه بوری زنگ داد سروان یا همین زنگ دو خواهشت کنم برازیل برا فقط برا زنگ بزن تا بیا من ببینم همون سروان هم میکشم ها برازیل تو خیلی کرما چری و زندون میترم میخوام اینو جردان دردی کنه میتونم چی برای یک کار جاری کنم اکرم چه آزادی خیلی من اذیتی چی کو کارش فکر من میگم زنم بیا تیم تا خودم واسي باش خانم خواهش دکینام شرط بیچه ایره برا ما کار زنده ای دوری کار زنده نه کرما چری و زندون ها تو کرسی شام زنگ مای بود شرط بیچه يا بدي ادي چی دیگه داریاره هذا شيء ليس هاي كويس ميكروف دليل هذا شيء كان لا خسته بیا دست یا خسته برازیل سبب در دو بدن اصلا مادر نمی‌تی ببین بس خوش خوش جلو بس می نمی‌تی
خسته نبود. ها یادم شد. حالا مثل این گاره. نه سی خطرات داخلی همیش سی خطرات داخل خدا. اصلا نکنه هست.